درود و وقت بخیر خدمت دوستان گرامی، به کانال فیتنس روزانه خوش اومدید. بیشک از این موضوع آگاه هستید که ریه افراد سیگاری از افراد غیر سیگاری بیشتر آسیب میبینه. البته اگر شما سیگار نمیکشید ولی در منزل شما یک فرد سیگاری زندگی میکنه، به همون نسبت ریه های شما هم در معرض آسیب و تخریبه. بهترین توصیه ترک سیگاره، اما اگر این کار براتون خیلی دشواره، حداقل میتونید با استفاده از چند معجون خانگی از آسیب‌های بیشترش جلوگیری کنید. محققان دریافتند افرادی که بیشتر از 5 سال سیگار میکشن بیشتر دچار برونشیت و سرفه میشن. علاوه بر سیگار، آلودگی هوا هم در ضعیف شدن ریه‌ها نقش اساسی داره. بر اساس اعلام سازمان بهداشت جهانی، قرار گرفتن در معرض آلودگی هوا منجر به مرگ 4.2 میلیون نفر در هر سال در سراسر جهان میشه و استعمال سیگار و دخانیات عامل مرگ 1 نفر از هر 5 نفر در ایالات متحده است. بعد از اینکه ریه‌ها در معرض آلودگی‌ها مانند دود سیگار قرار می‌گیرند، ممکنه فرد حس کنه سینه‌اش دچار پری، احتقان و التهاب شده. مخاط به منظور گرفتن میکروب‌ها و پاتوژن‌ها در ریه‌ها جمع میشن که این عامل در احساس سنگینی که فرد میکنه نقش داره. در ادامه به آموزش 5 معجون خانگی خواهیم پرداخت که بسیار آسون تهیه میشه و میتونه تاثیرات شگفت‌انگیزی رو روی ریه‌های شما داشته باشه. اما قبل از رفتن به سراغ اصل مطلب، فراموش نکنید سریع هم به کانال آشپزی ما We Are On The Line Chef بزنید که به تازگی شروع به آموزش تهیه سری غذاهای ویگن یا گیاهخواری کردیم. در نهایت سادگی این غذاها منفعت‌های زیادی برای بدن شما داره. با شروع آشپزی‌های سالم در منزل میتونید یک گام بزرگ در راه رسیدن به سلامتی بردارید. برای تهیه این غذاها به وقت زیادی هم احتیاج ندارید. اکسیر گیاهی شماره اول برای پاکسازی ریه‌ها. مواد لازم: 400 گرم پیاز تمیز و برش داده شده، 2 قاشق چایخوری زردچوبه، 1 لیتر آب، 400 گرم شکر قهوه‌ای و 1 تکه کوچیک ریشه زنجبیل. طرز تهیه: در یک قابلمه بزرگ آب و شکر قهوه‌ای رو بجوشونید، سپس پیاز و ریشه زنجبیل رو هم بهش اضافه کنید. در آخر زردچوبه رو هم اضافه کنید و زمانی که ترکیب شروع به جوشیدن کرد، حرارت شعله رو کم کنید. اجازه بدید مواد به مدت 1 ساعت بمونه تا خواص تمام مواد آزاد بشه. محتویات این ماده رو صاف کنید تا شربتی با بوی کم و بیش تند به دست بیاد و اون رو داخل شیشه‌ای بریزید و در محلی خنک و دور از نور آفتاب نگهداری کنید. اجازه بدین که در دمای اتاق خنک بشه و بعد در یخچال بذارید و هر روز قبل از صبحانه، عصر و 2 ساعت قبل از آخرین وعده غذایی خودتون این مخلوط رو استفاده کنید. برای نتایج بهتر میتونید در طول این درمان بعضی از ورزش‌ها رو هم انجام بدین. در صورت امکان باید هر روز به مدت 20 دقیقه از حمام آب گرم هم استفاده کنید. به این ترتیب بدنتون سموم رو راحت‌تر دفع میکنه. استنشاق بخور آب گرم همراه با چند قطره روغن اوکالیپتوس برای ریه‌های شما بسیار مفیده و میتونه مخاط زیاد در سینوس‌ها و دستگاه تنفسی شما رو ریشه‌کن کنه. شما حتی میتونید 1 شاخه و دسته از برگ‌های اوکالیپتوس رو در حمام موقع دوش گرفتن آویزون کنید. اکسیر گیاهی سمزدایی ریه شماره 2 معجون لیمو و خیاره. مواد لازم: 1 پارچ آب، 6 تا 10 تکه خیار برش داده شده، نصف 1 لیمو و 1 مشت کوچیک برگ‌های نعناست. این مواد رو با هم ترکیب کنید و اجازه بدین 1 شب بمونه تا طعمشون جذب بشه. میتونید در طول روز از این نوشیدنی استفاده کنید. چای نعنا و زنجبیل هم برای ریه‌های شما فوق‌العاده است. بهترین زمان استفاده از این چای قبل از خوابه. ماده گیاهی شماره 3 آب انگوره. نوشیدن آب انگور تازه 1 بار در روز به مدت 1 هفته به پاک کردن ریه‌ها و سم‌زدایی اونها کمک میکنه. پوست انگور قدرت آنتی اکسیدانی بالا داره که به کاهش التهاب ریه کمک میکنه و میتونه شدت آسم و خطر سرطان ریه رو کاهش بده. اکسیر شماره 4 برای پاکسازی ریه. مواد لازم: آب 1 دسته سبزی شاهی، 3 سانت ریشه زنجبیل تازه، 5 عدد ساقه کرفس، 1/4 فنجان پیاز و 1 قاشق غذاخوری عسل مایع است.
برای تهیه این معجون آب تمام مواد ذکر شده رو با هم مخلوط کنید و سپس عسل رو هم بهش اضافه کنید و این ترکیب رو به مدت 1 هفته هر روز بنوشید. راهکار شماره 5 استفاده از چای سبز و مواد غذایی ضد التهابه. چای سبز حاوی آنتی اکسیدان های زیادیه که میتونه به کاهش التهاب در ریه کمک کنه. این ترکیبات حتی ممکنه بافت ریه رو از اثرات مضر استنشاق دود محافظت کنه. اخیراً یک منبع تحقیقاتی معتبر از یک مطالعه که شامل بیش از 1000 فرد بزرگسال در کره بوده نشون داده افرادی که حداقل 2 فنجان چای سبز در روز مینوشن نسبت به افرادی که اصلاً چای سبز نمینوشن عملکرد ریه بهتری دارن. همچنین شما میتونید با مصرف مواد غذایی ضد التهاب التهاباتی که باعث شده سینه شما سنگین بشه و شما دچار احتقان بشید رو برطرف کنید. این مواد غذایی ضد التهاب عبارتند از زردچوبه، سبزیجات برگ سبز، آلبالو و گیلاس، بلوبری، زیتون، گردو، لوبیاها و عدسها. بسیار سپاسگزار هستم که برنامه رو تماشا کردید. لطفاً ما رو از نظرات و پیشنهادات خودتون مطلع کنید. تا کلیپ بعدی، خدا نگهدار.